با دردانه صحبت میکردی؟ امجد، تو چرا متوجه نمیشی؟ اون مادر و دختراش جزو نقششونه که برای مردای پاکی مثل تو بابا تور پهن کنن. برای همین میگم امجد، ازشون دور بمون. مامان، شما هم خیلی خوب نقشه میکشی، ولی فرقش اینه که اونا برای غریبه ها نقشه میکشن و شما با زندگی پسر خودت بازی کردی. آفرین امجد، آفرین پسرم. تقصیر خودت نیست. زنی مثل فهیمه مردای با ایمانم خراب میکنه. تو که دیگه پسر نجیب احمدی. بس کن مامان، بس کن. از بچگی همین چیزا رو شنیدم که فهیمه اینطوری کرد، فهیمه اونطوری کرد. آخه شما با اون چه مشکلی دارین که هیچ وقت تمومی نداره ها؟ آخه مگه چه چیز با ارزشی رو ازتون گرفته که دارین اینطوری براش قصه میخورین؟ اینکه نجیب احمد چه جایگاهی رو براتون داره رو خودم خوب میدونم. از اینکه چقدر میترسین از دستش بدینم خوب خبر دارم مامان. ولی دشمنی شما و خاله فهیمه سر چیز دیگه یه مامان. آره امجد، یه دلیل دیگه داره، ولی فکر نمی کنم نیازی باشه دلیلشو بگم. وقتی میگم از اونا دور بمون یعنی باید دور بمونی. دیگه متوجه شدم. خیلی هم خوب متوجه این موضوع شدم. الانم همون کاری رو میکنم که به نظرم درسته. شما به شدت از اون خانواده متنفری، ولی من عاشقشونم. همونطور که تنفر شما تمومی نداره، خب عشق منم دیگه تمومی نداره. امجد، من مادرتم. برات زحمت کشیدم تا به این سن رسیدی. گفتن بهش زیر پای مادره. پس بهم قول بده امجد، قول بده که هیچ وقت نذاری سرم پیش فهیمه خم بمونه. زود باش. درسته که گفتن بهش زیر پای مادر است، ولی شما هیچ وقت مثل یه مادر خیر و صلاح منو نخواستی. شما هنوزم همون نامزد اختر هستی. برای همین نتونستی همسر کسی باشی، نه مادر کسی. وقتی به عنوان یه مادر چیزی ازم بخواین حتما قبول میکنم، ولی من هیچ نسبت نزدیکی با نامزد اختر ندارم. فهمیدین؟ ولی تو نباید به امجد زنگ میزدی دردانه. مامان همین جوریشم خیلی ناراحته. اگه چیزی بفهمه که... اگه مامان ناراحته فقط به خاطر ما دوتاست. تا وقتی که ما سر خونه زندگیمون نریم مامان دیگه هیچ وقت حالش خوب نمیشه. خواهر، این بخت و اقبال ماست که اینطوریه و هیچ کاریشم نمیتونیم بکنیم. ببینم مگه تو دیوونه شدی؟ ازدواج به همین راحتی هست؟ دیگه برای امثال ما ازدواج همین جوریه، باید قبول کنیم. برای امثال ما؟ ببینم تو منظورت چیه؟ ما چه مشکلی داریم؟ ما همون مشکلی رو داریم گلناز که تو همیشه داری به خاطرش گریه میکنی. بخت و اقبالمون. ما خیلی بدشانسیم. این بخت سیاهمون تبدیل شده به بزرگترین سد راه زندگیمون. هیچ شاهزاده‌ای برای گرفتن امثال ماها پیدا نمیشه. امثال ما برای تشکیل یه زندگی باید دام پهن کنیم که یه پسری رو به دست بیاریم. شنیدم میگن وقتی یه کشتی در حال غرق شدنه باید از بار اون کشتی کم کرد، نه اینکه بیشتر کرد. حالا کشتی ما چی؟ کشتی ما که دیگه خیلی وقت خراب شده. الانم کاملا مشخصه که داره غرق میشه. دیگه این ماییم که باید بارش رو کم کنیم. اگه ما بارش رو به موقع کم نکنیم اون وقت هممون با هم غرق میشیم. من که اصلا چیزی از حرفات نمیفهمم دردانه. معلوم هست چی داری به زبون میاری؟ اتفاقا خیلی هم با زبون ساده بهت فهموندم. تا چند روز دیگه باید جمع کنیم و از این خونه بریم. این خونه ای که تا این حد که در و دیواراش به محکمی فولادن اما بازم نتونست ما رو از تنهایی مردم دور نگه داره. وقتی هم که دیگه آواره بشیم نمیدونید چطوری این زمونه به جونمون میفته و چه بلاهایی سرمون میاره. نمیتونیم جایی بریم. دیگه نمیتونیم تحمل کنیم گلناز. برای همین تا قبل از اینکه از این خونه بریم باید برای آینده‌مون یه تصمیم بگیریم. اصلا بیا این فرضو کنیم که خود امجدم راضی شده باهات ازدواج کنه، ولی به نظرت خاله هاجر قبول میکنه ها؟ کی به خاله هاجر اهمیت میده؟ تو فقط برام دعا کن که من بتونم لااقل با امجد ازدواج کنم. بعدش تموم اونایی که این مدت ما رو اذیتمون کردن و جواب دونه به دونه تک به تک کاراشونو خودم میدم.
حالا میبینی. حالا میبینی. بهت که گفته بودم گلناز، دختر برای من کم نیست. دخترها یکی از یکی بهتر برام صف کشیدن. راستشو بخوای خیلی تلاش کردم که نظرمو عوض کنم و باهات ازدواج کنم، ولی چی کار کنم؟ نشد دیگه. برای همین متاسفم. الان از طرف من آزادی، با هر کی خواستی ازدواج کن. راستی کارت عروسی من برات میفرستم، حتما بیا. منتظرم. خیلی خوشحال میشم ببینمت. من عادت دارم شبا قبل از خواب آب بخورم. برای همین ممنون میشم یکم آب بیاری. بله الان میارم. ممنون. ببینین، حالا میخوام بدونم که شما تا کی میتونین این خونه رو خالی کنین. من اصلا نمیگم که امروز یا فردا این خونه رو خالی کنین. اگه 10-15 روز وقت میخواین مشکلی نیست. باشه، من منتظر میمونم. سلام علیکم. علیک سلام. تو الان چه تصمیمی گرفتی امجد؟ این چه جور سوالیه؟ فکر کردم الان وقتی بیای ازم اینو میپرسی که این همه روز چطوری بدون تو گذروندم من. اون آدمایی که برای اشتباهات گذشتهشون گریه میکنن امجد راهی برای اشتباهاتشون تو آینده ندارن، ولی ما با هم آینده داریم. حتی میتونیم تعبیر خوابامون رو ببینیم. ببین امجد، تو متوجه نمیشی. من امروز بدون اینکه مامان متوجه بشه از خونه زدم بیرون، ولی فردا دوباره نمیتونم بیام. برای همین باید امروز تصمیممون رو حتما بگیریم. من تصمیممو گرفتم دردنی. پس بهم بگو چرا اینقدر طولش میدی؟ امروز همون تصمیمی رو دارم که دیروز داشتم. اون موقع میخواستم با تو زندگی کنم، الانم میخوام. ولی یکم درست فکر کن دردنی. من الان ازدواج کردم. بتولم تو این قضیه هیچ تقصیری نداره. من دلم نمیخواد ناراحتش کنم. منم اصلا دلم نمیخواد اون ناراحت بشه. ولی امجد اون قبول میکنه که تو زن دوم بگیری؟ نمیدونم.
ببین من هیچ شکایتی ندارم امجد. اگه بتول میخواد با تو زندگی کنه خب با هم خوش باشین. ولی یه چیزی یادت باشه، من قبول دارم که اون الان زنته، ولی من حق بیشتری گردنت دارم، چون من خیلی عاشقتم امجد. دردانه رفته بیرون؟ کجا رفته؟ مامان دیشب داشت بهم میگفت که با امجد حرف زده. شاید با اون رفته. اون دیشب به تو گفته، تو حالا داری به من میگی؟ گلناز به تو گفته بودم که باهاش حرف بزنی که این چیزا رو به کسی نگه. مامان من کلی باهاش حرف زدم، ولی مگه اون به حرف کسی هم گوش میده؟ خدایا بهش زنگ بزن و گوشی رو بده به من. خیلی وقت دارم زنگ میزنم ولی جواب نمیده. الانم خاموشه. حتما از قصد گوشی رو خاموش کرده. خدای من، همینطوری کم مشکل داشتیم، اینم اضافه شد. اگه کسی بفهمه که اون تنها رفته بیرون، همون یه ذره آبرویی هم که داریم به باد میره. شماره امجدو که داره، به اون زنگ بزن. باشه. کی داره زنگ میزنه؟ انگار گلناز داره زنگ میزنه. آره این شماره گلنازه. ولش کن، اصلا نمیخواد گوشی تو جواب بدی. مامان گوشیشو جواب نمیده. امجد داری به چی فکر میکنی؟ ببین ما اصلا وقت زیادی نداریم امجد. هر کاری میخوایم انجام بدیم الان بهترین فرصته. تو میگفتی بریم ازدواج دفتری کنیم، با کسی در این مورد حرف زدی؟ یکی از دوستان وکیله، میتونیم با اون حرف بزنیم. گفته که تمام کارا رو خودش انجام میده. پس ما برای چی همینجوری اینجا نشستیم؟ باید الان بریم پیشش. بلند شو بریم، زود باش دیگه. بریم. بس کن مامان، بس کن. از بچگی همین چیزا رو شنیدم که فهیمه اینطوری کرده، فهیمه اونطوری کرده. آخه شما با اون چه مشکلی دارین که هیچ وقت هم تمومی نداره؟ آخه مگه چه چیز با ارزشی رو ازتون گرفته که دارین اینطوری براش قصه میخورین؟ اینکه نجیب احمد چه جایگاهی رو براتون داره خودم خوب میدونم. از اینکه چقدر میترسین از دستش بدینم خوب خبر دارم. ولی دشمنی شما خاله فهیمه سر چیز دیگه ایه مامان. شما به شدت از اون خانواده متنفرین، ولی من عاشقشونم. همونطوری که شما تنفرتون تمومی نداره، خب عشق منم دیگه تمومی نداره. عمه. بله. عمه راستش امروز حالم یه طور عجیبیه. نمیدونم چرا دلم هی داره شور میزنه. اگه شما اجازه بدین برم پیش مامانم. آره عزیزم، حتما برو. به خود امجد بگو برسوندت. ولی امجد که خونه نیست. کجا رفته؟ نمیدونم کجا رفته، به من که چیزی نگفت. خب یه کاری کن، یه خورده دیگه صبر کن. وقتی اومد میرسوندت. خود تنهایی چطور میری؟ نه من خودم میتونم برم. حالا یکم دیگه صبر کن. اگه اونم نیومد خودم میبرم میرسونمت، باشه؟ بتول بیا اینجا بشین، بیا.
ببین بتول، من خیلی خوب میدونم که الان کلی دلشوره داری که نکنه امجد با دردانه ازدواج کنه. به من نگاه کن بتول، خودم 25 ساله که دارم با این ترس زندگی میکنم. از مامان خودت بپرس، اونم حتما یه همچین ترسی تو دلش هست. ولی عمه، من نمیخوام همه عمرم با این ترس زندگی کنم. چون تو همین تازگی ازدواج کردی، برای همینه که اینقدر نگرانی. پس بذار یکم بگذره، دیگه عادت میکنی با این ترس زندگی کنی. میدونم زنا با وجود مهریه بازم میترسن. چیزایی که تو عقدمون شرط شده همون شب اول شوهر میزنه زیرش. خیلی خوب، دیگه نگران نباش، برو استراحت کن، همه چی درست میشه. خیلی مبارکت رفیق. ممنونم رفیق. میدونی اگه تو نبودی شاید به این راحتی ها نمیشد این کار انجام بدم. اصلا امکان نداشت. برای ازدواج دفتری باید شاخ قولو شکن. به همین خاطر دارم ازت تشکر میکنم. با یه تشکر ساده این چیزا درست نمیشه. من یه شیرینی درست حسابی ازت میخوام. فهمیدی؟ حتما. زن داداش این دوست بچگیامه. همیشه تو کارهای سختش بهش کمک میکردم. الانم که میبینین بهم احتیاج داره. ولی امیدوارم که دیگه به من نیازی نداشته باشه. رفیق بعداً با هم حرف میزنیم. الان یکم عجله دارم. باشه داداش. شیرینی من یادت نره. یادم نمیره. خیره خب بچه، من دیگه خداحافظ میرم. رفیق. ممنون ازت. خداحافظ رفیق. خیلی مبارکت باشه. همچنین برای تو. میدونی دردانه، هیچ وقت فکرشم نمی کردم که اینطوری ازدواج کنیم. نه جشنی نه عروسی. در واقع برای ازدواجای سنتی جشن و عروسی میگیرن امجد. عاشقا باید از مسیرهای خیلی دشواری رد بشن. میدونی چیه؟ الان من همچین حسی دارم که انگار خیلی خوشحالم. میدونی الان واقعا حس میکنم که خیلی قوی هستم. حس میکنم دیگه از الان میتونم با تمام دنیا مبارزه کنم. حالا کجا بریم؟ هر جا تو بری منم باهات همونجا میام. اگه میخوای منو برگردون، اگرم میخوای منو با خودت ببر. پس اگه اینطوریه که بریم. بشین رو موتور. هنوزم گوشیش خاموشه. بله. ای خدا، اگه این دردانه رو ببینم بذار برگرده خونه، یه درس حسابی بهش میدم. دیگه حتی نمیذارم پاشو از خونه بذاره بیرون، در خونه رو قفل میکنم. همین که دردانه برگرده خونه. سلام علیکم. من یه کار واجب دارم، میرم بیرون. تا شب برمیگردم. مامان؟ مامان؟ بله امجد. معلوم هست از صبح کجا رفتی؟ بیا دردانه. من و دردانه با هم عقد کردیم. این خانم الان همسر منه. من از شما انتظار دارم به خاطر خوشحالی پسرتونم که شده قبولش کنید. سلام علیکم. چه خبر شده؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ از خونه من برو بیرون. من و دردانه امروز با هم عقد کردیم. الان دیگه همسر منه. چی داری میگی؟ دارم بهتون میگم من و دردانه با هم عقد کردیم.
چطور جرأت کردی این دختر عقد کنی و بیاری اینجا توی خونه من؟ اینجا نمی آوردم پس کجا می بردم؟ من نمیدونم هر جایی. یه همچین دختر بیادبی جایی توی خونه من نداره. همین حالا از توی این خونه ببرش بیرون. این زن قانونی منه. هر جا که من باشم اونم همونجاست. خیلی خوب، پس خودت هم باش گم شو برو. دوباره هم تو این خونه نیا. تو خونه من جایی برای همچین دختر بی‌حیایی نیست. برو گم شو بیرون. باشه، اگه خواست شما اینه حتما قبول میکنم، ولی یه چیزی رو خوب یادتون باشه، اینکه دردانه دیگه زن منه. قبل از اینکه بخواین یک کلمه حرف بدی بهش بزنید خوب به حرفاتون فکر کنین تا یه وقتی یادم نره موقع جواب دادن چه نسبتی با هم داریم. بریم دردانه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو. بله سرمد. کجایی نجیب؟ رفته بودی مدارک آماده کنی بیاری. خیلی وقت منتظرتم برادر. آره داداش، اومدم خونه مدارک رو بردارم. اومدم اینجا دیدم یه مصیبت جدید پیش اومده. نمیدونم چی کار کنم. چرا؟ چی شده؟ چی بهت بگم؟ خدا با این فهیمه یه عذاب بزرگ سرمون نازل کرده. معلوم نیست که از دستش راحت میشیم. درست بگو ببینم چی شده. هیچی، چون نتونست منو به دست بیاره. حالا پسرم اسیر خودش کرده. دختر فهیمه دردانه امجد و گول زده با رفته باهاش عقد دفتری کرده. چی؟ عقد دفتری؟ آره، عقد دفتری. دیگه نمیتونم تو روی کسی نگاه کنم. تازه چند وقتی میشد که دختر زوها رو براش گرفته بودم. حالا بگو من چی کار کنم؟ تو دیگه الان خودت متوجه همه چی شدی؟ باور کن فهیمه اون زن حقوق باز دیگه هیچ راهی برامون نذاشته.
هاجر، من میدونم که تو به خاطر ازدواج دوباره امجد ناراحتی یا خیلی اذیت شدی. این اتفاق باید میافتد. خب بستر نجیب احمد دیگه. وقتی من باباشم که فهیمه میاد گولم میزنه از اون دیگه انتظاری نیست. تو نگران نباش، اون نمیتونه آواره بشه. برمیگرده پیشمون، میاد توی همین خونه پیش خودمون. من مطمئنم. یه زن، دو زن، حتی اگه 3-4 تا زنم میگرفت میتونستم ببخشمش، ولی با دختر فهیمه ازدواج کرده، منو پیش اون ضایع کرد. من هیچ وقت امجدو نمیبخشم، هیچ وقت نمیتونم ببخشمش. نجیب احمد به سرت امروز منو بی‌آبرو کرد، دیگه باید بیاد سر قبرم. ای کاش میمردم. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. تو الان برو، خیلی زود میام میبینمت. ولی امجد خودت کجا میری؟ پیش کی میمونی؟ من تو این شهر کلی دوست دارم، یه جا پیدا میکنم، یه جایی میمونم. ولی تو میخوای چه جوابی به خاله فهیمه بدی؟ تا الان دیگه باید به گوشش رسیده باشه. تو اصلا نگران من نباش امجد. من باهات ازدواج کردم، گناه که نکردم. اگرم به گوشش رسیده باشه خب برسه. ولی بازم خیلی سوال ازت میپرسه. خب جواب تموم سوالاتش رو میدم. ولی من الان تنها نگرانیم تویی. اینکه کجا میری، پیش کی میری، اصلا چطوری میخوای همه چی رو درست کنی؟ فقط 1-2 روزش سخته. همین که یه خونه کرایه کنم دیگه تو رو با خودم میبرم، همه چی درست میشه. برای اجاره کردن خونه انگار خیلی پول لازم داری، ولی مگه تو انقدر پول داری؟ تو نگران پولش نباش، اون وظیفه منه. تو فقط بهم اعتماد کن. الان دیگه به هیچ کسی بیشتر از تو نمیتونم اعتماد کنم. اگه بتول بهت زنگ زد و ازت خواست که بری پیشش، چیکار میکنی؟ یعنی میری پیشش؟ الان به جز تو نمیخوام حتی به هیچ کس دیگه ای فکر کنم. حالا دیگه برو، خیلی زود برمیگردم پیشت. من منتظرت میمونم تا بیای. معلوم هست کجایی؟ من و امجد با هم عقد کردیم. چی؟ تا الان چی گفتی؟ برای چی انقدر تعجب کردین مامان؟ من با امجد ازدواج کردم، ما با هم دیگه عقد کردیم. شما که باید خوشحال باشین.
حداقل اینطوری بار یکی از دختراتون از سرتون کم شد. دختر مگه تو عقلتو از دست دادی؟ مگه دخترای نجیب باید اینطوری ازدواج کنن؟ نه، در واقع دخترای نجیب با احترام با دعای پدر و مادر به خونه خودشون بدرقه میشن. ولی مامان، چه کسایی ما رو نجیب میدونن؟ مگه شما نمیدونی که تمام فامیل و دوست و آشنا چه حرفایی که پشت سرمون نمیزنن؟ برو بیرون ببین مردم چه حرفایی پشت سرمون میگن. حتی به اندازه گداهایی تو خیابونم احترام و عزت نداری مامان. اونا تو حالا راجبمون به این و اون دروغ میگفتن، ولی امروز ثابت کردی که حرفشون درسته. با این کارت منو مقصر جلوه دادی. تو امروز منو گناهکار کردی. چرا؟ نه مامان، نه شما جرمی کردی، نه حتی من مرتکب گناهی شدم. من گناهی نکردم که با امجد عقد کردم. الان از لحاظ شرعی و قانونی من دیگه زن امجدم، زنشم. من نمیتونم یه همچین عقدی رو قبول کنم. همونطوری که پنهانی رفتی باهاش عقد کردی، همونطوری هم بهش سنگ میزنی که زود بیا طلاقت بده. هیچ کس نباید حتی بویی از این موضوع ببره. هیچ کس. چرا میخواین حقیقت رو مخفی کنین؟ میخواین از کی مخفیش کنین مامان؟ من دارم از خونه خاله هاجر میام. تا الان دیگه همه فهمیدن. تا امروز هر ظلمی که بهتون کردن، هر چقدر اذیتتون کردن، دیگه انتقام همش رو ازشون گرفتم مامان. بعدش هم بقیه تصفیه حسابامونو خیلی زود باهاشون انجام میدم. اگه یه کاری نکردم که امجد و بتول از هم طلاق بگیرن، دیگه اسم من دردانه نیست. انتقام تک تک زخمامونو ازشون میگیرم مامان. زخمایی که بهمون زدن مامان، جواب یکیه که این زخما رو ازشون میگیرم. حرف من نزن. برو از جلوی چشم دور شو. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بتول، با کی اومدی دخترم؟ ببینم چی شده؟ چرا داری گریه میکنی؟ میگم چی شده بگو. مامان، امجد با دردانه ازدواج کرده. من که بهتون گفته بودم مامان، تقاضا اجتماعی شما رو من باید پس بدم، ولی شما به هیچ کدوم از حرفای من اهمیت ندادین. شما زندگی منو تباه نابود کردین. آخه این چطوری ممکنه؟ حاجی هاجر بهم قول داده بود که هیچ وقت اجازه نمیده همچین چیزی پیش بیاد. تو نگران نباش، حالا خودم با آبجی هاجر حرف میزنم. اون حتما یه کاری میکنه. نمیذارم اینجا سیبی بهت برسه دخترم. چرا آبجی هاجر گوششو جواب نمیده؟ آخه من چیکار کنم؟ الو؟ عمران تو کجایی؟ زود بیا خونه. چی شده مامان؟ چرا اینقدر ناراحتین؟ عمران، امجد رفته با دردانه عقد کرده. بتول حالش خیلی خراب شده، همش داره گریه میکنه.
زود باش بیا. مامان الان بیام چیکار کنم؟ یه جلسه خیلی مهم دارم. اون که تموم شد یه راهی برای این موضوع پیدا میکنم. امران خواهرت هم اینجوری داره گریه میکنه. اصلا حالش خوب نیست. آبجی آجرم گوشیشو جواب نمیده. من نمیدونم چی کار کنم. مامان اگه شما هم اینقدر ناراحت باشی اون وقت کی با بی‌تا حرف بزنه؟ یکم صبر کنین، منم عجله دارم. بعد جلسه بلافاصله میام خونه. سلام، حالتون چطوره آقا؟ من خوبم پسرم، خدا رو شکر. حال خودت چطوره؟ خیلی ممنون، من خوبم. ببین پسرم، امروز میتونیم همو ببینیم؟ یه کار واجب باهات دارم. آقا میدونم چی میخواین بهم بگین. فقط اگه تا فردا بهم وقت بدین، فردا مامانمو میارم و اون وقت میشینیم و تاریخ عروسی رو مشخص میکنیم. نه پسرم، قضیه اینه که تو خودت تنها بیا، من با خودت کار دارم. حتما، تا چند لحظه دیگه میام پیشت. باشه بعدا میبینمت. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.